عزیزم، امیدوارم که صبح تابستونیتون بخیر باشه. مرتضی هستم. امروز 15 شهریور ماه، ساعت 6:48 صبح. اومدیم یه ولاگ رانندگی از شهرسوار زیبا تا عباس‌آباد براتون بگیرم. امیدوارم که لذت ببرید. امروز هم شنبه است. خدایش این وقت صبح کی براتون ولاگ میگیره؟ هیچکی. اینم میدون امام شهرسوار بود. داریم میریم سر پل چشمکیله. دست چپمون که میشه مصلی، راست میشه هلال احمر و اداره‌های مربوط. اینم پل چشمکیله. یه ماه یکی دو ماهی از آسفالت شده، قبلا سنگ فرشی بود. پل چشمکیله. مرسی ها، جاش خال میرزه تو خیابون. جیبت زیادی بود، سنگین بود، موتور فشار بود. اینم که سرا خرم‌آباده، دست راست میره خرم‌آباد. ما میریم طرف عباس‌آباد. در سمت راست تصویر الان پارکینگ مادر رو مشاهده میکنید. سمت چپ هم دادگستری. خود سرعت هم زیاده، یواشتر برم. چه تلاطوری. اینجا هم که جز سبز میدان دیگه، محله‌های با کلاسش شخصا. اینم خیابون مهر بود، اشتباه نکنم. بعدی داخل خون یه ولاگ رانندگی کامل شهرسوار گذاشتم. از اونجا که من بچه شهرسوارم، یه خدایش براتون اون مرام گذاشتم. دوست داشتین نگاه کنین، لینکشون پایین براتون میذارم. تو پلیلیست شهرسوارم هست. این خیابون مهر. همشهریای با فرهنگ ما رو میبینین که بین این آشغال ریختن. همشهری ما نیست، بقیه راهنما میزن. اینجا برنامه یادآور کانون زبان ایرانه. اینجا کانون زبان میامدیم ما میریم. آقای یادم رفت اومده بودیم تعیین ساعت، هی من سوال میکرد، من نگاه میکنم وات گفتم من انداخت از این. مرسی که راهنما میذاری همشهری عزیز. خدا پس اینجا اداره ارشاد. اینم میدان. این خیابان فردوسی میشه فردوسی شرقی کمربندی. اینجا هم که وادیه. سال طلایی. از وقتی گفتم همشهری راهنما بزنین، هیچ کی راهنما نزد. سال طلایی دیگه. ساحل طلایی، چون سری میگم متوجه نمیشه. هنوز بیدار نشدم. 6:53 است. البته معمولا اینجا ترافیک.
از این بعد من میام همین تایم بلاگ میگیرم، خیلی خلوته. سر صبح هنوز لود نشده، همون خورده خاطرات یادم نمیاد. بچه ها سپاه شد بسیج. کمربندی اصلی 60 آره. کمربندی که اشتباه نکنم 89 88 اینا افتتاح شد. دست راست که میره تا افشوره کمربندی. اینجا هم که نزدیک دانشگاه آزاد دیگه بهش میگن. چون مامورم وایس مامور. شیطونه چراغ نمود رفت. ماشین فقط سورن سمن سورن نوشته چالوس 45 تا، نوشهر 60 تا، تهران 240 کیلو. چراغ قرمز رو رد کرد رفت دنبالش. مجتمع رشد بود، استخر شد جان داره بیدم. بسم الله الرحمن الرحیم. شفا بدم مریضای اسلام باش میدرام چپ. اینجا دانشگاه آزاد شهرسواره، یکی از دانشگاه‌های واقعا معروف شمال، چون پزشکی داره. دو سه سالی حذفش کردم ولی دوباره آوردم. مثل این دانشگاه آزاد. دانشگاهش واقعا معروف. پرستاری هم داره. نه آزمایشگاه پرستاری قبلا داشت، الان مطمئن نیست. جایی چند تا دور برگردون اضافه کردن، نمیدونم قبلا دیدین یا نه. معلوم چی بود چی، دو سه تاست. به خودت میای دید دور برگردون داری میچرخه. نعمت آباد دبیرستان پسران ایشون دبیرستان. این دور برگردون خیلی شلوغه، خیلی دور برگردونه. کل شهر همین یه تیکه رو برمیگردم. من نمیدونم هر موقع ما آمدم اینجا در حال بالای 100 تا ماشین داشتم دور علیه. جا شده دیره شهر سوار جای دیدنیش 2000 3000 قله گردن.
3000 کم نیست. دارم میدونم سرسری دریا سر ولاگ 2000 هم براتون گذاشتم. 3000 هم وقت نمی کنم میرم براتون میگیرم. علی گردن هم باید بگیرم براتون. بازار مای فروشان هم ولاگش گذاشتم دوشنبه بازار. اینجا ولی آباد بود، یادم رفت توضیح بدم. این پلاژی قبلا بود، الان نمیدونم فعالی یا نه، من ندیدم درش باز باشه. بچه بودیم اینجا میمدیم شبا شام میخوریم، ما ماشین نداریم، یه آژانس میگرفتیم اینجا شام میخوردیم. شنا که شب نمیذاشتم، ممنوع شب. اینم پل ولی آباد. پل ولی آباد میبینم یاد یه فیلم گلپریجون میری میافتم. اون دیدی یا نه؟ مش آدرس میداد میگفت دیدی پل ولی آباد. قبلا شهرسوار تا نزدیک نمک آبرود بود دیگه. هم کلارآباد هم کلارآباد هم جز شهرسوار بود. بعد تقسیم جدا شد شهرستان عباس‌آباد، هتل بود، کلارآباد و جدا شد. الان 60 تا نشدار بوده. الان که سال 1404 صحبت میکنیم ما هم بردار چه دیدیم؟ صبح بلند شده اینجا رو جدا، ولی پلاکشون همه با هم یکیه. 72 دال، 82 تا 92 دال. دیگه تعطیلات آخر شهریوره. شلوغه. دیشب داشتم میومدم واقعا جاده شلوغ بود. نه راه میرن، نه راه میدن، نه وای میسن. مالو کله. همش میگم خنده داره بازم. فقط تو ایران برای حمایت از حیوانات سگ مرغو میپزه میدن سگ بخوره. این سگ کنار خیابون میبینه همش یاد این جمله میفته. ولاگ رانندگی از چیزام براتون گذاشتم از چالوس تا پلیسای چابکسر هستن. دوست داشتیم اونم نگاه کنید. از اون لاین دیگه میشه. گفتم نزدیکتر یه خورده با جزئیات بیشتر. کجا چنین شتابان؟ من 70 تا میرم. خب در عادی هم اینجا 70 تا نمیرم، چون 90 تا میرم. بنده خدا دارن 90 تا میرن شاید، ولی بد میرن. سوار هم دیگه دارم میشه. اینجوری دیگه ما نمیریم. لایه بکش 90 تا راه باز باشه 90 تا میرم. الان یه دوربین اون جلو هست. خیلی دوربینه 61 رو میزنه. الان میرزید اونایی که میشناسن همه ترمز میگیرن. هم هست 70 تا یعنی هوا ترمز میگیره. این 60 تا رو میزنه. هر کی اینجا ترمز میزنه یه زخم خورده است. همش 60
جاده دقیقا هم کنارش میشه 60 بالا هم 60 میزن نامردیه بده. عباس‌آباد 10 کیلومتر 437 نوشته 20 اختلافشون 27 تاست. خب ولی اینقدر سرعت گیر داره خیلی طول میکشه برای آدم. من گیلان کمتر سرعت گیر داره. شمس‌آباد جان کوتراه. این کوتراه شاید اسمش معروفه به خاطر یه کارخونه خزرنوش مال بابای رفیق ما بود که نست هست. رفیق ما الان جراح قلبه، اما نیمای عزیز شاگرد اول کلاس ما. یعنی شاید دیگه حجم پول و اینجور کسی داشته درس نمیخواد، ولی واقعا آدم درس خوانی بود. رتبه 11 منطقه 3 اینجا ورودی نشتاروده دیگه. این کوتراه و شمس‌آباد اینا جز نشتاروده. من تابلوشو ندیدم بهتون بگم. شهر نشتارود خوش آمدید. اینجا دیگه ورودی نشتاروده. مکار اینجا رو مدرسه باز نشده. این مدارس باشه اینجا 2 تا مدرسه است. از اینجا ترافیک شروع میشه. نشتار همیشه قفله. مجبوری بندازی دو. اینجا مدرسه اینه. توی کجا مدرسه است؟ واقعا اون مدرسه است. اینجا مدرسه است. این آتش نشانیه. اینجا حتما ترافیک باز بایستی. اصلا ردخور نداره. اینجا ترافیک خورش ملس هست. تصادف شده. این دیشب داشتم میبودم چابکسر یارو کامیونه لاین من بود. کنم پیراید تصادف نشد. کامیونه لاین من بود. 405 مسافرم فکرم بود. اومد مثلا دست راستش بره بیاد راشو ببره، چون چابکسر دیدین یا نه جا داشت تنگ مثلا همینجاست. کامیون مثلا یه کامیون شاید به زور جا بگیره، به زور که نه، یه کامیون فقط جا هیچی. 2 تا لاستیکش رفته بود روی 450 کلا قبول هم بسته بود. یارو نمرده بودم جای چیز داشت، تعجب داشت فقط به خاطر اینکه سریع‌تر بره. کامیون نقطه کورش زیاده، خیلی نقطه کور داره. سعی کنیم فاصله بگیریم. کامیون اینجوری بی محابا نپرین جلوش. جالب اینه که 90% هم مقصر خود اعلام میشه، چون نقطه کور داره. من تو آیین‌نامه یادم نمیاد راجبش انقدر توضیح داده باشم، ولی تو لیستا دیدم.
بنز جلوی ما یه بنزم بغل برو دیگه. اینم دانشگاه شفق. دانشگاه اول بود همچین غیر انتفاعی اینجا باز شد، هر کی میگفتی کجا میری شفق نشتاره، خیلی ها رو مدرک دار کرد. حاج یعقوب جلوی ما دوباره رفتم برم خصومت شخصی. هنوز فهمیدم من دارم ولاگ میگیرم، آروم میرم باشی ماشینم تا 1 کیلومتر ماشین نیم. بعد 7 و 10 دقیقه است. چند شروع کردیم بعد خلوت بود، نه سری ولی سر تایم اومدیم. میدون هم جدیدن زدن، یه سال افتتاح شده زدن. این جای دیدنی داره یا آبشاری هست یادم میره، دیمار سرا اگه اشتباه نکنم، یه سرای تو ذهنم میاد میره، خیلی قشنگه عکساشو. اینجا رو میگم خشکداران، العمل خشکداران. اورژانس هم اینجا باشه که نیست، همین العمل. بچه بودیم یختر بهش میفروختیم، بعد هر کی میومد اصلا خوشمزدگی میخواست بکنه این یختر جهنم ما میدیدیم نکنید زشت کلمه بینمکیه استفاده نکنید. اینجا هم یه دونه دوربین داره، اینا همه دارن ترمز چراغاشون هم روشن شده، اونم به صغیر و کبیر رم نمیکنه، 80 تا میزنه. یه دونه اون لاین داره، بعد میانگین سرعته، یارو میومد زیرش ترمز میکرد میره بعدی رو چون گاز میداد میانگین سرعت میزد. من یادم نمیاد جریمه کرده باشه ولی خیلی تومار نوشته بودن سلمانشهر در سلمانشهر هم هتل قوه قدیم، برجای عظیمزاده. این یه ورودی شهر عباس‌آباد وسوفلا. ولاگ جاده عباس‌آباد به کلاردشت هم براتون گذاشتم، نگاه کنید. واقعا میگم جزو قشنگترین جاده های شمال ایرانه بیشک. وضعیتش نسبت به جاده‌های دیگه، دوستان گفتن جوارده هم مثل که آسفالت کردن، خدا رو شکر. جوارده ولاگ گرفتم خیلی داغون بود، روکشش کردم، ولی جاده عباس‌آباد به نوع رانندگی بقیه دوستان خود وضعیت جادهش بد نبود به نسبت به جاده شمالی که من امسال رفتم بهتر بود، حتی جاده اشکبر هم بهتر بود.
خواستین ترافیک رو دور بزنین جاده کلاردشت برین یا اصلا میخواین همین عباس‌آباد خارج شین، اینجا میبینین افاق کروش تابلویی نداره. یکم جلوتر میبینین تابلو هم داره. میبینین جلوتر دست چپش نوشته به سمت چالوس، نشد ویز بزنین دست چپ رو بریم، یه دست چپ میخوام میفته تو کهربندی داخلیش، اینو خارج شهر در میاد. مثلا جاده کلاردشت هم را داره، چهار چراغ قرمزی هست، ملت تا اونجا تمام میکنم نشون نیم. اینم شهر زیبای عباس‌آباد. هنوز بیدار نشد. امیدوارم که از این ولاگ نسبت کوتاه لذت برده باشین. دو چیزی که یادم بود تو ذهنم بود دیدم و بهتون توضیح دادم. امیدوارم که استفاده کرده باشین. مستقیم میریم هتل دیگه. ما دست راست کار داریم. دست راست هم همین جاده کلاردشت. پنجشنبه بازار عباس‌آباد هم گذاشتم تو پلیلیست عباس‌آباد هست. دوست داشتید نگاه کنید. لایک و کامنت و حمایت فراموش نشه. همتون رو دوست دارم.